اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا الشمس كورت، هنگامی که خورشید در هم پیچیده شود. و اذا النجوم انکدرت، و هنگامی که ستارگان بی نور شوند. و اذا الجبال سیرت، و هنگامی که کوهها به حرکت درآیند. و اذا العشار عطلت، و هنگامی که ماده شتران باردار رها شوند. و اذا الوحوش حشرت، و هنگامی که جانوران وحشی گرد آورده شوند. و اذا البحار سجرت، و هنگامی که دریاها جوشان و برافروخته شود. و اذا النفوس زوجت، و هنگامی که روحها قرین شوند. و اذا الموءودة سئلت، و هنگامی که از دختر زنده به گور شده پرسیده شود. بأی ذنب قتلت، به کدامین گناه کشته شده است. و اذا الصحف نشرت، و هنگامی که نامه‌های اعمال گشوده شود. و اذا السماء کشطت، و هنگامی که پرده از روی آسمان برگرفته شود. و اذا الجحیم سعرت، و هنگامی که دوزخ افروخته و شعله ور گردد. و اذا الجنة ازلفت، و هنگامی که بهشت نزدیک آورده شود. علمت نفس ما احضرت، در آن هنگام هر کس خواهد دانست چه چیزی را برای آخرت خود حاضر و آماده کرده است. فلا اقسم بالخنس، پس سوگند به ستارگانی که باز می‌گردند. الجوار الکنس، شتابان حرکت می‌کنند و از نظر پنهان می‌شوند. واللیل اذا عسعس، و سوگند به شب هنگامی که تاریکیش کاسته شود و پشت کند. والصبح اذا تنفس، و سوگند به صبح هنگامی که بدمد. انه لقول رسول کریم، بیگمان این قرآن سخن فرستاده بزرگوار است. ذی قوة عند ذی العرش مکین، که مقتدر و نیرومند است و نزد خداوند صاحب عرش مقام و منزلت والایی دارد. مطاع ثم امین، در آسمان ها مورد اطاعت فرشتگان و امین وحی است. وما صاحبكم بمجنون، و ای مردم، همنشین شما محمد دیوانه نیست. ولقد رآه بالافق المبین، و به راستی او را در افق روشن دیده است. وما هو علی الغیب بضنین، و او بر آنچه از طریق غیب به او وحی شده بخیل نیست. وما هو بقول شیطان رجیم، و این قرآن گفته شیطان رانده شده نیست. فأین تذهبون، پس به کجا می روید؟ این هو الا ذکر للعالمین، این قرآن چیزی جز پند و اندرز برای جهانیان نیست. لمن شاء منکم ان یستقیم، برای کسی از شما که بخواهد راه راست در پیش گیرد. وما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین.
و شما نمیخواهید مگر آنکه پروردگار جهانیان بخواهد.